الله سبحانه و تعالی میفرماید که لئن شکرتم لازیدنکم و لئن کفرتم ان عذابی لشدید. یعنی هر آن نعمت هایی که پروردگار در دست شما کی هست، اگر که شما شکرانش کنین الله بلکه زیادش میکنه، و اگر که شما کفران نعمت های پروردگار کردین الله سبحانه و تعالی عذاب خود بالای شما میاره. از همون خاطر هر آن نعمت هایی که در دست ما و شما هستند باید همه وقت ساعت فرصت قطعی باید شکرگزار باشیم پروردگار را، و اگر نه الله سبحانه و تعالی همون نعمت بی‌بها را میگیره. مثال بگیریم، از او جمله یکی از بهترین نعمت ها این پدر و مادر است، یکی از بهترین نعمت ها زن و فرزند است، یکی از بهترین نعمت ها اکا و دادر، اپا و خواهر است. به خاطر هر نعمت هایی که هست، سلامتی و دیگه و چیزهایی که هستند، باید ما شکرگزار باشیم. السلام علیکم.